دوباره برگشتیم و فرهنگ تشکر. من همه جا این حرفا رو تکرار میکنم. این 5 تا مطلب، همه نعمتهای خدا خوب هست. نگید دنیا ملعونه. باور کن بعضی موقع میشنوید دنیا ملعونه. طرف فکر میکنه که اگر میخواد دیندار باشه باید دست از دنیا بتکونه. این دیندار خوبیه. اگر این فرهنگ جا بیفته که هر کسی میخواد متدین باشه باید کاری به دنیا نداشته باشه، خیلی بده. غیر متدینین بر دنیای ما مسلط میشن و روزی ما رو مسموم میکنن. اگر مؤمنی بگه من دنیا نمیخوام، کاری به دنیا ندارم، کافر میاد مسلط بر دنیا میشه، باید التماسش بکنه یه نان جو بده، یه قرص نان بده، یه گونه آرد بده، یه گونه برنج بده. ما باید از این دنیا تقوا و ایمان تولید بکنیم، دیدمون رو عوض کنیم. دین خوب میخوایم، دنیای خوب، آخرت خوب، دنیای خوب. منهای همدیگه نیست. اگر گفتی آخرت، تو رهبانی هستی. اگر گفتی دنیا منهای آخرت، تو دنیا پرست هستی. همش تنگ نظریه. هر دوتا. ولا تنس نصیبک من الدنیا. ما باید تو دنیا سربلند باشیم. فرزندان مسلمان باید بالاترین تحصیلات علمی و تخصصات داشته باشن و بالاترین اقتصاد داشته باشن و مدیریت دنیا رو به دست بگیرن. ما رو از دنیا در آوردن، الان از دنیا کم کم عقب نشین، فقط آوردنمون تو مسجد محصورمون کردن. گفته اینجا فقط جای شما، همینجا بشینید، در نیه. همین مسجد هم از دست ما میگیرن. چه کار به اقتصاد دارید؟ برید بابا، برید ریشتون بلند بکنید، نمیدونم فلان بکنید، چه کار بکنید. پس همه نعمتهای خدا خوبه. دنیا هم یکی از نعمتهای خداست که واقعا رحم خداست. دنیا چیزی که خدا در دنیا گذاشته در بهشت نگذاشته. در بهشت سجده نیست، رکوع نیست، فقط در دنیاست. و در حدیثی خداوند میفرمایند نزدیکترین مکانی که از اون دیگه بنده به من نزدیکتر نمیشه در سجدگاهشه. پرده ها میفته، فاصله ها برداشته میشود. دیدمون به دنیا دید خوبی باشه.